سلام برابکس یوتیوب پوریا صادقی. به چنل من خوش اومدین. امیدوارم هر جای دنیا که هستین لبتون خندون و دلتون شاد باشه. ببخشید من چند روزی نبودم، ویدیو یوتیوب بلند نساختم. البته تو اینستاگرام ویدیو گذاشتم، رو یوتیوب نبودم به خاطر اینکه خب این ویدیوها خیلی زمانگیر از من، ولی داشتم روی چیزی کار میکردم که میخوام امروز باهاتون در اشتراک بذارم و اینکه ببینید چقدر تاثیر خوبی توی زندگی هر کدومتون میتونه بذاره. به خاطر اینکه کاری که من دارم الان میکنم هر کسی میتونه انجام بده و یک ترسیه که از بچگی میسازیم. البته خیلی‌ها مشکل رو ندارن ولی فکر کنم اکثریت این مشکل رو دارن. من برای خودم واقعا یه چیزی بهتون بگم. من یه آدمی هستش که دنبالش میکنم روی سوشال میدیا به نام رایان سرهند. خب این یه ریلتوری بوده که اولش خب بچه‌ی ترسویی بوده، اسمش رایانه. توی خونه بهش گفتن کراینگ رایان. بعدش همیشه میگفته که یعنی رایانه که همیشه نقنقو گریه میکنه. بعدش این همیشه واسه اینکه به خودش اعتماد به نفس میداده به بقیه میگفته که no I'm not the crying Ryan, I'm the Ryan the lion. یعنی من اون رایان نقنقو گریه نیستم، من رایان شیرم که خیلی جرأت دارم. یعنی این چیز درون خودش بوده، ولی همیشه به خاطر اینکه میزدن توی سرش، نمیدونم توی مدرسه این ور اون ور، همیشه یه ترسی توی وجودش داشته. میخواسته خیلی موفق بشه، میدونسته میتونه موفق بشه، میخواستش بازیگر بشه، چند تا نقش بازیگری رفتش گرفتش، هیچ کدومشون کار نکرد. بعد وارد ریل استیت شد به عنوان مشاور املاک، سعی می‌کرد آپارتمان اجاره بده که اونم براش کار نکرد. یه روز شروع کرد تبلیغات گذاشتن، از اجاره شروع کرد، خلاصه رشد کرد، اومد رسید به امروز که $1 بیلیون در سال فروش میکنه. اسمش فامیلی سرهند هستش، اگه بزنید توی گوگل رایان سرهند میادش میبینید. حالا چرا من اینو گفتم؟ به خاطر اینکه رایان از جایی که خیلی ترس داشتش رسید به یک جایی که خیلی بزرگ، رسید به اولین ریل استیت کمپانی دنیا و این خیلی منو موتیویتد کرد که چطوری میتونم منم همچین کاری بکنم. درسته، حالا نه فقط در تو ریل استیت بلکه درون خودم. خب من از بچگی خیلی دوست داشتم که صحبت بکنم. مثلا مدرسه که میرفتم توی گروه تئاترشون بودم، حتی یه بار اومدن مدرسه‌مون دنبال استعداد بازیگری میگشتن و مدرسه‌مون منو معرفی کرد واسه اینکه بازیگر بشیم. بعدش یادم مامانم خیلی خوشحال بود، منو بردش این جلسه‌ای که انتخاب میکردن. خلاصه یه چیزایی از من پرسیدن، منم جواب دادم، من انتخاب نکردن. حالا 100% آدمای بهتری از منم بودن دیگه، ولی همیشه دوست داشتم این قضیه. خیلی راحت بودم، یا مثلا آواز میخوندم، مثلا توی سر صف اون همیشه آواز من میخوندم. این خلاصه از این کارا میکردم و این یه چیزی درونم بود که دوست داشتم بتونم صحبت بکنم برای مردم، ولی خب این ترس رو همیشه داشتم. حالا مثلا میومدم توی اینستاگرام و اینا ویدیوهای کوتاه میساختم، ولی این رابطه الانمون رو نداشتم با کسی یا با هیچ گروهی یا با هیچ سوشال میدیایی، تا اینکه وارد یوتیوب شدم. وقتی وارد یوتیوب شدم شروع کردم خب ویدیوهای بلندتر ساختن. کسانی که خب یوتیوب نگاه میکنن میدونن که فضاش با فضای دیگه سوشال میدیای دیگه خیلی فرق میکنه. روی یوتیوب بالاخره شما از یک نفر که خوشت میاد میشینی 3-4 تا ویدیوش که میبینی 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت زمان میذاری، یه جورایی اون طرف کم کم میشناسی، یعنی و اون طرفم که صحبت میکنه رابطش با شما فرق میکنه تا یه سوشال میدیا پلتفرمی مثلا اینستاگرام یا یه جای اینطوری. خب این یه جرأتی شروع کرد به من دادن که من شروع کردم ویدیوهای بیشتری ساختن. چنانچه توی این 1 ساله که خواستم بهتونم بگم سالگرد چنل یوتیوبمونه، می سال پیش تا می امسال تونستیم بالای 30,000 نفر عضو پیدا بکنیم توی این چنل و خلاصه واسه من که خیلی جرنی و خیلی راه پرتلاطم ولی خیلی زیبایی بودش و از تک تکتون ممنونم که اینجا هستین و این ویدیوهای منو میبینید، کامنت میذارین، اشتراک میذارین یا تو بحثا شرکت میکنین. ولی خلاصه این به من یه جرأتی داد که شروع کنم ویدیو ساختن. ولی خب هدف اصلی من این چی بود؟ این بود که بتونم با مردم بیشتری صحبت کنم. دوست دارم سفر کنم، دوست دارم توی سفر که میکنم بتونم ایونت بذارم، بتونم کنفرانس بذارم، بتونم اونطوری با مردم صحبت کنم. چرا؟ به خاطر اینکه من همیشه نگاه میکنم خارجی‌ها چرا همچین چیزی رو دارن و ما ایرانی‌ها نداریم. خارجی‌ها چرا کنفرانس‌های بیزنسی باحال دارن که فقط هم بیزنس نیست. یعنی مثلا مثلا دقیقاً هم داستان معلم ریاضی بودش که چند تا ویدیو قبلی بهتون گفتم. معلم ریاضیه اونی که فانتره، اونی که باحال‌تره، اونی که شوخی میکنن بیشتر درسش متوجه میشی دیگه، تا اونی که اخموه میاد مثلا فقط میخواد بده چیزی یاد بده. درسته؟ چیزای بیزنس‌های میتینگ‌های خارجی هم، ایونت‌های خارجی هم فقط اینطوری نیستش که بیا طرف بشینه دو تا بیزنس دو تا کرواتی بشینن با هم دیگه صحبت بکنن. او تو این کارو کردی که خب خیلی کار خوبیه، او تو اون کارو کردی. نه اصلا همچین چیزی تو ذهن هم نبوده. خب تو ذهن من چی بوده؟ تو ذهن من بوده که ما بتونیم یه ایونت خیلی باحال داشته باشیم و چند تا از افرادی که خب با هم دیگه همکاری میکنن و حالا
خواننده داشته باشیم، موزیک داشته باشیم، نمیدونم پادکست داشته باشیم، همه اینا در کنار هم دیگه باشه. حالا قسمت پادکستش چیه؟ همونطور که خیلیاتون میدونین، حالا اگرم نمیدونین الان بهتون میگم، من روز 9 می توی ونکوور یه ایونت خیلی باحالی گذاشتم توی سالن 650 نفری و سالنم سالات سینما، یعنی صندلیه، یه سالن بزرگی که مثل سینما صندلیه. ما یه استیجی داریم، رون استیج میخوایم پادکست بذاریم، یعنی همین چیزی که الان میبینیم من میام صحبت میکنم، حالا بهم میگن سولوکست یعنی تنهایی میام صحبت میکنم، ولی اونایی که مثلا با سوئیل میسازم، اونایی که با آدمای دیگه میسازم، با اونها میگم پادکست دیگه. اونو میخوام بیام روی استیج با سهیل و با چند تا دیگه از دوستانم، با نیما، با ام جی، با نیلوفر، با چند تا از دوستانم میخوایم اونجا روی استیج باهاتون یه پادکست داشته باشیم. همیشه اگه منو دنبال کرده باشی توی واتساپ و اینا، توی میگم واتساپ، توی تلگرام، توی گروهی که داریم، من همیشه میگم کاش که بچه‌ها من که یه چیزی رو میگم شما میتونستین جواب بدین. البته ما یه گروه زدیم که میتونن جواب بدن ولی خب مثلا توی اینستاگرام وقتی من به این همه آدم مثلا استوری میذارم، اونایی که دی ام میدن فقط جواب میدن، نمیتونیم قشنگ صحبت بکنیم. ولی توی این ایونت، توی قسمت پادکستش، کسانی که اومدن اونجا اگه سوالی داشته باشن میتونن همونجا دستشون رو ببرن بالا و دوربین بره روشون، سوالشون رو بپرسن، بعد سوالشون رو ما جواب بدیم، یعنی همونجا دیگه جوابو میگیری. یا اینکه مثلا توی بریک هایی که هستش میتونیم بلند شیم بیایم توی مسیری که فضایی که هستش راه بریم، با هم صحبت بکنیم، آشنا بشیم، شماره تلفنمون رو اکسچنج بکنیم، نمیدونم کاری تو ذهنتونه. چرا این به ذهن من اومد؟ ببینید من توی ونکوور توی خب بیزنس‌های متفاوتی درگیر هستم و اصلا کلا اینطوری دوست دارم، یعنی دوست دارم بیزنس‌های متفاوت دوست دارم یه کاری انجام بدم فقط. خب توی این چند وقته از توی سوشال میدیا، از توی همه یوتیوب و اینا با چند نفر آشنا شدم که دارم باهاشون بیزنس‌های جدید به وجود میارم تو ونکوور، یعنی سرمایه‌گذاری کردم و دارم بیزنس‌های جدیدی رو میسازم باهاشون. بعضی از این بیزنس‌ها رو من خودم تنهایی نمیتونستم انجام بدم و خیلی جالبن، یعنی خیلی پروفیتبلن، خیلی به سوددهی خوبی قرار برسن، خیلی بیزنس‌های جالبی ان. حالا من گفتم که آقا ما این همه توی هر شهری آدم با استعداد خوب داریم که شاید مثلا من مسیجشون رو نبینم، شاید من باهاشون در ارتباط نتونم باشم، ولی اگه یه جایی باشه که بتونیم بیام همدیگه رو ببینیم، دیگه منو ببینن یا مثلا آدمای دور و برم تیممو ببینن، اونجا دیگه اگه چیزی تو ذهنشون باشه راحت میتونن بیان در اشتراک بذارن، دنبال کار میگردن، مثلا میتونن با آدمایی که اومدن اونجا صحبت بکنن، میدونی، دنبال ساختن دوست جدید میخوان باشن، اونجا میتونن دوستای جدید پیدا بکنن. خلاصه ایونت نتورکینگ که من در نظر گرفتم بیشتر به خاطر اینه که آقا همگی بیایم در کنار هم دیگه یه گروه خیلی باحالی بسازیم که بتونیم با هم کمک کنیم. حالا تصمیمم چیه؟ تصمیمم اینه که واسه این 650 نفری که میان، که کلی از تیکت‌ها هم فروش رفته دیگه، تیکت زیادی هم نمونده، یعنی اگر که هنوز از ونکوور داری نگاه می‌کنی نگرفتی، 100% برو رو وبسایت realpuria.com بگیر تیکت تو، به خاطر اینکه دیگه زیادی نمونده و محدودیت فضا هم محدوده. خیلی از تورنتو گفتن دارن میان، کلگری، اتاوا، کالیفرنیا، الی، از همه جا مردم گفتن دارن میان. مثلا ایونت خیلی شلوغی خواهد بود، خیلی باحالیه. چیزی که داشتن میگفتن این بودش که خیلی ها میگفتن که مثلا ما دنبال کار میگردیم، چجوری کار پیدا کنیم؟ از همینجا میتونی کار پیدا بکنی. خیلی ها میگفتن که پوری ما میخوام باهات رابطه داشته باشیم، چجوری میتونیم؟ از همینجا میتونی. حالا این چیزی که می‌خواستم بگم، ببینید من تصمیم گرفتم واسه این 650 نفری که میان یک گروهی تشکیل بدم، بیایم هممون رو بکنیم توی یه گروهی که با هم دیگه در ارتباط باشیم. متوجهین؟ یه گروهی بیشتر از اینستاگرام، یه گروهی صمیمیت‌تر از فقط یوتیوب، یه گروهی که بتونیم با هم دیگه هم فکری بکنیم، با هم دیگه همکاری بکنیم. یه نفر دیگه شاید الان فردا روزی به کمک ما نیاز داره واسه اینکه بتونه بیزنس جدیدش رو بهتر کنه. مثلا چند روز پیش توی ونکوور یه بیزنس جدید توی لانزل باز شدش، یه آب میوه فروشی بودش. خب واسه دفعه اول من دیدم واقعا ایرانی‌ها در کنار هم دیگه هستن که کمک بکنن یه بیزنس نوپا رشد بکنه، ساپورتش کردن، رفتن ازش خرید کردن، بهش بیزنس دادن، دوستاشون رو دعوت کردن، آدما رو بردن. این دو سه دفعه اول بود که من واقعا دیدم انقدر پشت هم دیگه بودن و هستن. خب من دوست دارم ما بتونیم یه گروه خیلی قوی از هر شهری که من حالا قراره این ایونت توش داشته باشم به وجود بیاریم که بتونیم در کنار هم دیگه اگر که هر کدوممون یه کمکی نیاز داره بتونه کمک بکنه. و اینکه یه سری ریسورسز داریم، مثلا چی؟ مثلا پوریا الان مورگیج بروکر داره که میتونه کمک بکنه، مثلا پوریا الان نمیدونم خیاط میشناسه که خوبه، پوریا الان نمیدونم چه میدونم، هر چیزی که من میشناسم، هر چیزی که شما میشناسی. شاید من الان دنبال یه چیزی هستم که هر چی گشتم نتونستم پیدا بکنم، شاید شما دنبال یه وکیل خیلی خوب میگردی، شاید دنبال هر چیزی میخوام اینجوری باشه که هر کدوممون هر چیزی داریم بتونیم به هم دیگه کمک بکنیم. شاید الان اینجا ما پیدا بکنیم دو سه نفر رو که خیلی تو
کار استاک قوی هستن. مثلا اون شب همین ایونت 2 نفر از دوستان من دارن میان، یکیشون نویسنده یکی از بهترین کتابای تریدینگ دنیا هستش و خیلی معروفه، کلی دانش آموز داره، حدود چندین هزار دانش آموز داره که ازش ترید یاد میگیره و من خیلی خوشحالم که داریم. جزء مهمانانمون نیست ولی توی این ایونت داره میاد شرکت میکنه و هر کسانی که میان اونجا علاقه به ترید دارن با همچین آدمی آشنا بشن، میدونید چقدر جلو میندازدشون توی زندگی. من خودم یادمه توی فکر کنم 6 سال پیش بودش اینا، یه ایونت تریدینگ بودش، من دوست داشتم برم یاد بگیرم که چجوری میتونیم آپشن خرید بکنیم. آپشن میشه یا شورت بکنیم، یعنی همه میرن وقتی استاک میخرن، سهام میخرن، پول میذارن که سهام رفت بالا، پولشون هم رشد میکنه دیگه، درسته؟ بعضیا که خیلی کارشون درست تره اونا میان برعکس نگاه میکنن، میگن آقا این استاک قراره بریزه به خاطر اینکه این خبر بعد قراره بیاد. اونا میان روی ریختن استاک شرط بندی میکنن یا پولشون، شرط بندی نه، پولشون رو میذارن، خب که وقتی که استاک بریزه اونا سود میکنن، ببینن شورت کردن یا اینکه آپشن خریدن. خب من دوست داشتم اینو یاد بگیرم که چجوری بتونم از این استفاده بکنم، به خاطر اینکه یه چیزی بود که میدونم مردم خیلی ازش پول در میارن. رفتم یه ایونتی چندین هزار دلار پول دادم تا به من بتونن همچین چیزی رو یاد بدن، میدونین، و همیشه ازش استفاده کردم و کلی بیشتر ازش پول در آوردم. یه تفاوتی که ایونت های نتورکینگ با یا بیزنسی با مثلا کنسرت داره اینه که وقتی که تو میای بیرون از تجربیات یه سری افراد یه چیزایی یاد میگیری که میتونه توی مسیر زندگی یهو مسیر تو عوض کنه. میتونه یه سری چیزایی بهت یاد بده که کلی برات پول سیو بکنه. میتونی یه کانکشنی بزنی که بعدها بشه بیزنس پارتنرت. میتونی اصلا یه پسر موفقی هستی با یه دختر موفق اونجا آشنا بشی، یا یه دختر موفق. یه چیزی بگم، تو این ایونت ما چقدر خانوما دارن شرکت میکنن، خیلی واسه من جالبه. خانوما از آقایون دارن بیشتر شرکت میکنن و من واسه این قضیه خیلی خوشحالم، به خاطر اینکه واقعا دمشون گرم. یعنی آقایون باید واقعا از این چیز یه درسی بگیرن که چطوری خانوما انقدر دارن خوب از این قضیه استفاده میکنن، میان شرکت میکنن و من خیلی خوشحالم که روز 9 می بیام این افراد رو ببینم و نزدیک باشون آشنا بشم. خلاصه خواستم بهتون میگم که تفاوت یک ایونت نتورکینگ چیه و اینکه من چطوری روی ترسم پا گذاشتم، به خاطر اینکه همیشه ترس داشتم که بیام برای مردم صحبت بکنم، ترس داشتم که یه ایونت داشته باشم، ولی همیشه علاقه داشتم و هدفم میدونستم این بود که بخوام یه پابلیک اسپیکر و یه پابلیک فیگر خیلی خوبی باشم که بتونه هدف اصلیش کمک کردن باشه، هدف اصلیش رشد کردن بقیه باشه. و فکر میکنم روی این چنل تا اینجا، تا این زمان به همچین چیزی رسیدین. یعنی کسانی که باهاشون صحبت میکنم که خیلی هم زیاد هستن، لطف میکنن مسیج میدن، همیشه اینو میگم پوریا تفاوت چنل تو و بقیه آدم مثلا یا اینکه تو با بقیه اینه که تو هیچ وقت سعی نکردی چیزی اون بفروشی، تو همیشه سعیت این بوده که ما رشد بکنیم، همیشه سعی کردی اطلاعاتی که داری رو بیا همینطوری در اختیار ما بذاری. یه چیز دیگه هم بگم، یه سری افراد به من گفتن که آقا ما توی ایران توی کشورهای دیگه هستیم، دوست داریم این ایونت رو بیایم، نمیتونیم چیکار کنیم؟ اگه میشه ریکوردش کن بذار روی یوتیوب. به خاطر اینکه این ایونت پولی هستش و حالا دلیلش هم بهتون میگم چرا پولی هستش، من نمیتونم بیام ریکوردش کنم بذارمش روی یوتیوب. چرا؟ به خاطر اینکه اون کسانی که هزینه کردن اومدن روی این ایونت و توی این ایونت بالاخره هزینه کردن و من نمیتونم به خاطر اینکه اونا هزینه کردن بیام به بقیه به صورت همینطوری بدمش. حالا بعدها شاید برنامه براش داشته باشم ولی الان نمیتونم همچین کاریو بکنم. خب حالا برسیم به اینجا که چرا پولی کردن ایونتو. به خاطر اینکه مردم وقتی که به یه چیزی هزینه بکنن براش ارزش قائل میشن، هزینه نکنن براش ارزش قائل نمیشن. یعنی من بارها شده آدمی بگه که آقا من میام اینجا، این روز قراره من میام، 5 نفر مثلا قرار بوده حالت مجانی بیان، 3 نفرشون اومدن، 2 نفرشون اومدن. چرا؟ به خاطر اینکه ارزش کافی براش قائل نشدن. ولی اگه برای چیزی پول پرداخت بکنی 100% براش ارزش قائل میشی و میای و کلش گوش میکنی، نوت برمی‌داری و ازش یاد میگیری. این بود دلیلی که این کارو کردم. حالا اینو میخوام بگم که چه جوری من روی ترسم غلبه کردم. آقا یه روشی هستش که من استفاده میکنم، یکی از بهترین روش‌ها برای غلبه کردن به ترس هستش. اینه که زمانی که من تصمیم گرفتم این ایونتو بذارم، نه جا رو داشتم، نه گروه مارکتینگش رو داشتم، نه میدونستم که اصلا ایونت قراره چه جوری بشه، نه با سهیل صحبت کرده بودم، نه با نیما، نه با هیچ کس صحبت کرده بودم. ولی تصمیم گرفتم این کارو بکنم و یه استوری گذاشتم و زنگ زدم به یکی از دوستانم که یه سالن داره توی ونکوور. گفتم آقا من می‌خوام این سالن رو بیام ببینم، خاطر این دنبال همچین کاری هستم. رفتم سالن رو دیدم، خیلی خوشم اومد. یه ویدیو گرفتم، اون کسایی که رو اینستاگرام منو فالو میکنن میدونن، گذاشتم رو اینستاگرام، گفتم آقا من می‌خوام این ایونتو بذارم، کسی میاد؟ یهو 200 نفر بهم ریپلای کردن روی اون استوری که آره ما میایم، حتما بذار. خب اصلا یهو من از اونجا انرژی گرفتم، گفتم پس میان مردم.
واسه همون فرداش بود که من رفتم سالن جدید گرفتم و با گروه مارکتینگ هم صحبت کردم، کلی ویدیو گرفتیم، کلی ویدیو ضبط کردیم. خلاص خواستم اینو بهتون بگم که آقا مرسی از کسانی که دارن این ایونت رو میان، مرسی از کسانی که ساپورت میکنن، خیلی دوستتون دارم واقعا و مرسی به من انرژی دادین که با انرژی شما بتونم به این ترسم غلبه بکنم و بتونم یه ایونت خیلی خیلی خوبی رو فراهم بکنم برای کسانی که میان و امیدوارم که بتونیم همگی از این استفاده بکنیم که زندگی بهتری بسازیم و رشد بکنیم. بازم دمتون گرم. اگه ویدیو رو تا اینجا دیدی 100% لایک رو بزن، شیر هم بزن، سابسکرایب هم نکردی بکن. فعلا بای.